صندوق پشتیبانی از کودکان سازمان ملل متحد می گوید که آنان در 3 ماه اخیر زمینه آموزش را برای بیش از 140 هزار کودک در افغانستان فراهم ساخته اند. یونیسف همچنان می افزاید که هنوز هم بیش از 4 میلیون کودک که بیش از نصف آنان دختران اند از رفتن به مکتب باز مانده اند. همزمان با این بنیاد معارف ترکیه امروز آزمون کنکور نزدیک به 3500 دانش آموز را براه انداخت. از میان این شمار دانش آموزان تنها 1000 تنشان به مکتب های افغان ترک راه خواهند یافت. در میان کسانی که آزمون کنکور می دهند دختران نیز شامل هستند. فعلا بیش از 1000 کادر بومی و کارمند بخش اداری و تعلیمی از کشور ترکیه حضور دارند و با داشتن 6000 شاگرد در لیسه به ارائه خدمات به افغانستان متعهد هستیم. با این حال وزارت معارف با ستایش از این گونه برنامه ها خواهان افزایش چنین برنامه ها برای دانش آموزان کشور است. دوست هیوادونو خاصتا دی ترکیه هیواد څخه ورته ترقی و خوشحالی غواړو چې دوی لکه څنګه چې موږ سره مخکې هم کومکونه کړي دي. برخی از آموزگاران میگویند که شمار شرکت کنندگان در آزمون کنکور نسبت به گذشته کم رنگ شده است. سالهای قبل تعداد اشتراک کننده ها زیاد می بود. شکلی بود که ما در یکان جای دیگه می رفتیم تا در آغازی ستوتی می تواند می گرفتیم چون در خود مکاتب ثبت نام می شد بازم از اون مقدار نفر که می خواستیم می گرفتیم اما این بار قصد نبود. تحولات اخیر در جلب و جذب شاگردا در مطالعه شاگردا تقریبا تأثیرات منفی خود نسبتا داشته. این در حالی است که شمار دانش آموزان از آغاز نشدن مکتب های دخترانه در کابل نگران اند. اما وزارت معارف گفته که بزودی تمام مکتب ها بروی دختران بالاتر از سنف ششم آغاز خواهد شد.